خاله نشسته توی قطار. تو نماز شب دعا کن که قطارشون خراب بشه، وگرنه قبل اینکه اذان صبحو بگن میرسن پنجاب. میشنوی؟ میشد اینو از رفتاره مامان فهمید که همه چی رو به علی حمزه گفته. یعنی چی همه چی؟ یعنی اینکه مامان علی حمزه رو پسندیده. خب چی؟ پس انشالله علی حمزه رو میبینی. باشه، حالا ببینیم. حالا ببینیم یعنی چی؟ سر کارمون گذاشتی؟ نه، به این فکر میکنم که بینمون دوتا کی بهتره، علی حمزه یا عمران مقیس. چی؟ چرا اینطوری شدی؟ ولی تو که داشتی یه چیز دیگه میگفتی. دیگه چی کار کنم؟ گزینه سومی ندارم. اون حرفی که قبلا میزدی، این که با کسی که دوست داری ازدواج میکنی، اون چی شد؟ با کسی که دوست دارم، اما باید تصمیم بگیرم که علی حمزه رو دوست داشته باشم یا عمران مقیس رو. بیست و 25 ساله که عروسی کردیم، اما هیچ وقت حالا همدیگر رو دوست نداشتیم. بگو ببینم چی میگی عاطفه خانم؟ من از اولم دوستت داشتم. خب تو هیچ وقت نذاشتی که عاشقت باشم و بگم دوستت دارم، یا اینکه محبت کنم. هر وقت تصمیم گرفتم بگم دوستت دارم یه آشوب و دعوایی رو انداختی. از 15 روز بعد ازدواج هر روز به فکر طلاق بودم. نمیدونستم بعد 25 سال که از ازدواجمون میگذره مجبور میشیم طلاق بگیریم. راست میگم نور محمد، این فتنه‌ای که این دفعه را انداختی نتیجهش همین میشه. کی داره فتنه به پا میکنه؟ شما و اون پروین خانومتون. بعد 25 سال پروین خانوم نشونه گرفته و مستقیم زده به هدف. موضوع در مورد ازدواج عمران مقیس و زلیخاست؟ داره؟ این موضوع که 2 ساعت تموم شده. بعد 2 ساعت چه کار میکنی؟ شما فکر میکنی که هیچ کاری ازم بر نمیاد. وقتی کاری کردم اون وقت میفهمی آقا نور محمد. گریه میکنم، جیغ میزنم و برای دخترم میجنگم، اما نمیزنم در خلاف خواستش ازدواج کنه. مگه خواستش چیه؟ کس دیگه ایو دوست داره؟ بگو کیه؟ اسمش چیه؟ اول بشینید بعد حرف بزنید. حکم شرعی اینی که برای ازدواج خواست دختر مهمه. اسم پسره رو بهم میگی یا اینکه برم از زلیخا بپرسم؟ سلام علیکم خاله. علیکم سلام. سلام داداش. سلام. اینجا رو ببین. به به. سلام علیکم. عزیز من، جان من، حالت چطوره؟ خیلی خوبم. شما چطوری؟ خوبم. شما چطوری داداش حمزه؟ منم خوبم. ای وای خواهرم سلام. چطوری؟ خیلی خوش اومدید. چطوری پسرم، خوبی؟ سلام خاله. علیکم سلام، زنده باشی. خوش اومدی. متشکرم. اومدی خوش گذرونی. خیلی خوبه. کلی خوش میگذرونی. بریم داخل، مهمون عزیز داریم، زود باشید.